دوستای عزیز، سفر ما ادامه داره. البته روان هستیم به طرف حدیره احمد ظاهر و استاد با ما هستن. البته میخوایم چون در مسیر را کمی صحبت بکنیم روی زندگی احمد ظاهر، دوستی و استاد که از چه زمانی آغاز شد با احمد ظاهر و چگونه احمد ظاهر را شناختن، با هم آشنا شدن و دوست بودن تا اون زمان. استاد میشه کمی قصه بکنین از دوستیتان، آغاز دوستی خودت و احمد ظاهر؟ بسیار خوب. ما سن 11 سالگی با هم دوست بودیم. تقریبا 22 سال دوست با هم بودیم. از 11 سالگی تا زمانی که در دل گور سپرده میشه. ما زمانی که کوچک بودیم، هم بازی بودیم، در یک کوچه بودیم و با هم یک جا بازی میکردیم. خلاصه که بچه بسیار خوشمشرب بود. فکاهیر بسیار دوست داشت از این زمان طفولیت یا کودکی. یک تکه بچه بود که به اصطلاح اگه براتون بگویم ما در وقت درک نمیکردیم، احساس نمیکردیم، چون نمیفهمیدیم، خرد بودیم. این نبوغ داشت. این با اون نبوغ ذاتی که داشت زندگی میکرد. خنده هایش عادی نبود در همون زمان. حال میفهمم. در سر صفحه دو وقت نمیفهمیدم. حال که نظر مندازم به گذشته میفهمم که خنده هایش عادی نبوده، گفتارش عادی نبوده. هر گپش بسیار از پرمعنا بود و همیشه یک موترسیکلک داشت. موترسیکلک خودم می آورد. وقت ریکارده 45 لانگ پلی مود بود، گرافون می گفتن، گرافون بود، در او استفاده می شد. این ریکارده غربی رو بسیار استعمال می کرد، از خواننده های رقم تام جونز، رقم الویس پرسلی معروف، آنریکو ماسیاس معروف، از جای استفاده میکرد. و ما شوخی میکردم امروش، میگفتم ما را خود دیوانه ساختی که دزی چرنگ و پرنگت، تو تمام روز ترنگ و پرنگ و در قصه جازبان هستی، در قصه ویلون هستی و در قصه تروپت هستی و ساکسفون هستی. با اون بچه گپ از سارنگ بزن، گپ از تبلا بزن، گپ از هارمونیا بزن، گپ از یا بزن. میگفت یا جای خدا داره، از برای خدا تو نکنین، یک دقیقه گپ نزنین، شما نمیفهمین. یم موسیقی ساز است و هم ساز است. دبی در جنگ و جدال بودیم سالها. ما مکتب شرقی را پیروی میکردیم، او مکتب غربی را. البته مکتب شرقی را او هم بیز داشت، تهداب داشت، میدانست مکتب شرقی را، ولیکن کوشش میکرد که ما آگاهی حاصل کنیم از مکتب غربی. منتها ما یا کودن بودیم نمیفهمیدیم، یا ایست که عصبی ما بالا بود، در وقت نمیشد که ما خود عیار کنیم. به بی ترتیب دوستی ما شروع شد و شروع شد و بالاخره او در مکتب حبیبیه بود شاگرد، من در مکتب استقلال بودم. از چیزی که از مرا خوشش می آمد فوتبال بود. من از فوتبالیستای تیم ملی افغانستان بودم، فوتبالیست بودم، بسیار خوشش می آمد فوتبال من. و وجه مشترک ما که بود شعر و شاعری بود و موسیقی بود، وجه مشترک اصلی ما که وقتی که با هم نشستیم و نزدیک شدیم یکی دیگر را دریافتیم که کی هست او و ما کی هستم، یافتیم یکی دیگر را. دیگر رفقا که بودن، اگر زیادی نکده باشم، چند رقم رفیق داشت احمد ظاهر. یکی رفیق نانی، یکی رفیق جانی. رفیقای جانیش مثل ما بود که تا امروز در ماتمش، در غمش میسوزیم. رفیقای نانی شو کسا بود که با او عیش میکردن، نوش میکردن، خوش گذرانی میکردن. و یک نو رفیقای دیگه هم در اخیر پیدا کرده فعلا بعد از مرگش که اینا خود با دروغ رفیق احمد ظاهر حساب میکنن. ما به وحدانیت خداوند قسم میخورم که این کسایی که ما در تلویزیون ها میبینم یا در رادیو ها مصاحبه میکنن، ما هرگز یارا به دروازه احمد ظاهر ندیدیم، هرگز، حتی بر یک روز ندیدیم. منتها من نمیفهمم که این چی مود است، این چی روش است که اینا برای خود
جور کردن تیار کردن که رفیق احمد ظاهر خدا بگویم نمیفهم به چه خاطر. و استاد شما زمان احساس کردین که احمد ظاهر در اون وقتی که شما امرایش بودین از سن 11 سالگی خیلی زیاد وقت بودین و احساس کرده بودین که احمد ظاهر چقدر شما را دوست داره و خودتان احمد ظاهر چقدر دوست دارین؟ والا بدون مبالغه برات میگم که مرا بسیار دوست داشت. در خانش، در سالون خانش تو دیکوریشن کم بود، یک دونه یک پرندگک بود گنجش که پدرش او را برش تحفه داده بود، از ژاپن آورده بود. او را پدرش که صدر اعظم بود در ژاپن تحفه گرفته بود، بازید بر احمد ظاهر داده بود. احمد ظاهر یک عکس مرا خورترک در مقاب درو کرده بود، مانده بود تنها و تنها. و به هر میمانی که می آمد که بگفتن میگفت عکس زیره بادارم است که نمانم ایجا هیچ امکان نداره، عکس زیره ما مانده بود. وقت سر و وضع ما خوب بود، موی سیاه داشتیم، روزگار ما بهتر بود. از دیگه مرا بسیار دوست داشت و ما اول میفهمم که چرا مرا دوست داشت. بعد از مرگش آدم بعضی چیزها را انتباه میگیره، آخر میفهمه و وقت بسیار ناوقت است. او که من ازش استفاده جویی نمی کردم، من بچه درستکار بودم، ما صادقانه امرایش را می رفتم، عمل من راستکاری بود، درستکاری بود و وجه مشترک من پیشتر که گفتم شعر و شاعری و موسیقی بود. این جای شک نیست که در محافل می نشستیم امرایش، ما بودم امرایش در هر ما 95% کست های محفلیش ما حضور داشتیم. با هر گروه می شیشت، با دانشمند می شیشت، با غیر دانشمند می شیشت، با دز می شیشت، با جانی می شیشت، با چاقوکش میشیشت، با هر کس میشیشت احمد ظاهر. و کدام طبقه را خیلی دوست داشت خودش که باش امرایشان؟ مردم عوام بسیار دوست داشت، مردم عادی شهر بسیار دوست داشت، عاشقانه دوست داشت. حتی زمانی که باور میکنی، زمانی که من برش گفتم که عرصه برش تنگ شد زندگی کردن در افغانستان در وقت حزب دموکراتیک خلق افغانستان برش کم شد، حلقه خرد شد، من برش گفتم که بیا من میگرزم میرم طرف پاکستان، برو بیا که بریم پاکستان. گفت نه من نمیرم. گفتم خیلی که نمیری، برو ایران، در ایران شناسا داری، همه میشناسند، در اوجه برو. گفت میفهمی بشیم. گفت یکی مرا به هدچه پاکستانی بدیم، یکی ماشالله ایرانی بدیم. ما واوای مردم خدا کار دارم که مرا واوا میگن. فکر کن این بسیار گپ کلان است که یک هنرمند به این اندازه وطن خواه می باشه. و بسیار در قلب بسیار کم هنرمند این قسم چیز حالت است که ای داشت. دقیقاً استاد، من گل زرد گرفتم و این گل سفید. من گل زرد هم می دانم مانایشه، ولی گل سفید شما گرفتین. سر دیره می خواهیم دوباره گل بگوین که منظورتان چی بوده از گل سفید گرفتن؟ منظور من از گل سفیدی بود که احمد ظاهر در رنگ ها دو رنگ خورش داشت، یکی رنگ سیاه، یکی رنگ سفید. میگفت زندگی یا سیاه باشه یا سفید. و استاد، روزای آخر پیش از اینکه به شهادت برسن نای شیشته بودین امرایشان گاهی، و چی گفته بودن، چی پلانا داشتن پیش از اینکه به شهادت برسن؟ پیش از اینکه به شهادت برسن برای ما گفت که ما فکر میکنم که یک کسی مرا تعقیب میکنه، یک موتر مرا تعقیب میکنه. این که کدام موتر است، کی است، از کجاست، من نمیفهمم. لکن در دو ماست که ما احساس کردیم، اس ششم من برای ما میگه که کسی تو را تعقیب میکنه. ما از این چند کیلومتری کابل دور نمیشم، غیر میایم تا ایسی سیلو، از پیش سیلو میرم دیمازنگ، از اوجا برای خود یک حدود عربی جور کردیم. از امون ساها زیاد پیش نمیرم، به خاطر از اینکه من خود در خطر میبرم، احساس خطر میکنم. همین گپ برای ما زد که باز بالاخره در اون روز پنجشنبه که به اصطلاح در انتظارش بود، همون دوست مشترک ما محبوب الله که خسربوره برادرش میشه و هم از لغمان شریف است، او ایره پاس میده و مسئله شهادتش.
و واقعا زمانی که به شهادت رسیدن مردم چی میگفتن استاد درباره احمد ظاهر؟ زمانی که چون مردم تا امروز دوست دارن احمد ظاهر و جوانایی که شاید اصلا در اون زمان به دنیا نامده بودن و امروز موسیقی احمد ظاهر را میپسندن، در اون زمان وقتی احمد ظاهر به شهادت رسید مردم چی میگفتن؟ مردم به جز واویلا گریان ناله چیز کرده نتانستم، به خاطر از اینکه دست دولت بود در کشتن احمد ظاهر با پاس دادن رفیقش پاس داده شد او را کشتن، به این خاطر مرگش مرموز ماند. تا امروز بعضی کسا اکسیدن میگه، بعضی کسا میگن نه شهید شد، ولیکن کسایی میگن که اکسیدن کده که اونا مردم غافل بسازن. طرفدارای حزب خلق و پرچم یه بی گپ میزنن که اکسیدن کرد، اما ما مردم اصیل وطن خود کشور خود که هیچ آلوده نبودیم نیستیم و از بین مردم خود هستیم، ما میفهمیم که احمد ظاهر به شهادت رساندن با مرمی زدنش که پیشتر برات خسته کردن. و استاد زمانی که به شهادت رسیدن و پیش از او که صحبتهای با شما داشتن و گفتن که احساس خطر میکنم، و شما برایشان چی گفته این زمان که اونا را مانیشان نشدین از اینکه متوجهتان باشین یا نروین یا چیگونه؟ احمد ظاهر یک بچه بسیار به اصطلاح ماجراجو بود، بسیار ماجراجو بود و این ماجراجویش باعث کشتنش و قتلش شد. یکی زیر چت خوش نداشت، برای 5 دقیقه در یک جای آرام نمیگرفت، یک دقیقه در یک جای می بود، یک دقیقه جای دیگه می بود، یک جای دیگه، هیچ جای خوشش نمی آمد، دل تنگ داشت بسیار، بریم اینجا بریم اونجا، بریم اینجا بریم اونجا، اینمی کارش بود. و زمانی به جواب سوال خودت باید بگویم که ما برای شبی پیشنهاد کردم، نگفت پیشتر گفتم که گفتمش که گریز کن، برای من در جواب بوده گفت. و یکی دیگه از عوامل بسیار جدی و درست که برای ما گفت، تشریکت خودش گفت اگه ما برم از کابل پدر سرسفید من خلق و پرچم بندی میکنن، من نمیخوایم پدر من در این سرسفید بیچاره به خواری و ذلت دچار شود، فدای پدر خود شد. گفت من میرم سازندگری میکنم در خانهایشان، این گفت رقص میکنم در خانه خلق و پرچم، بیت میخوانم دیگه میخوانم، به خاطر که پدرم از غرض نگیده، چون پدرش یک سیاستمدار بزرگ افغانستان بود و از فیودالای افغانستان بود، دانشمند بسیار محترم بود، در امریکا تحصیل کرده بود که مطلق ضد خلق و پرچم بود، ضد رژیم بود، بدون از اینکه کدام عکس العمل کنه. همی خودش تعریف دکتر ظاهر همی بود که خلق و پرچم دوست نداشت. و استاد احمد ظاهر بدون از موسیقی دیگه چی کار دوست داشتن؟ احمد ظاهر بدون غیر از موسیقی ماهی گرفتن بسیار دوست داشت. ماها یک ماه بعد، دو ماه بعد در بند امیر میرفت در بامیان، ماهی گرفتن همراه خانم خود میرفت، ماهی میگرفت، شکار ماهی رو بسیار دوست داشت. اگر یک از صبح میشیش تا دیگر یک دانه ماهی هم که میگرفت او رو به کل نشان میداد، گله لیلم بیایی که با ماهی گرفته کل اگر نشان میدن. و از سفرهای ولایتیشون بگوین، کجا رفته بودن؟ کنسرت اجرا کرده بودن؟ از سفرهای ولایتیشون بگوین، به مزار شریف بسیار کنسرت های باشکوه دادن، در قندهار، در جلال آباد، در هرات، در همین ولایات زیاد، خصوصا در مزار شریف بسیار کنسرت های عجیب. با استاد از ورزش بگوین، کدام ورزش خیلی دوست داشتن که همیشه خودشان پیش ببرن؟ ورزش، در ورزش آب بازی رو دوست داشت. در بند قرقه 7 صبح میرفتیم، 7 صبح میرفتیم به اینمی جان چاقک خود بنده به درازیش میرفت، خودش به درازیش. من آب بازی رو یاد نداشتم، ندارم، من در سر بند میشیشتم و میفتم او بچه کالای در من نگاه کردیم، اگر غرق شوی یا دست باد بگیره دیگه بگیره غرق میشه، من کشیده نمیتونم، متا هیچ قوای نجات هم نیست. میگو برو پشت قصانه گرد دوانمو کلولگی کلوله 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 از این سر بند تا او سر بند باور که بیرفت پس میامد. در یکی از روزها
که در بند قرغه بودیم و بازی را خلاص کرده بودیم، موسی شفیق صدر اعظم افغانستان در منوی ما آمد در سر بند. اینجا که رسید چراغ داد موتره، ما را شناخت، آمزای را استاد کرد، ما هم تا شدیم، ما هم احترام کردیم، صدر اعظم بود، احترام کردیم، او شیشه خود پایان کرد. صدر اعظم مرحوم موسی شفیق گفت که اوهو آمزای جان، در این کلی ملازان تو چی میکنی در این قرغه؟ از برای خدا دیگه کار نداری؟ گفت جناب صدر اعظم صاحب بسیار میبخشید، من خوی یک هنرمند هستم، من از طبیعت الهام میگیرم، گل و بلبل و سنبل و منبل میبینم، الهام میگیرم، آهنگ میخوانم. شما که صدر اعظم هستین چرا در یفت صبح آمدین؟ شما باید در دفتر کاریتان میبینید. اشعاری که انتخاب میکردن و میشه دیدیم که چند مصریش انتخاب میکردن مکمل شیرنه و گاگای شاید کلمات هم تغییر میدادن در بعضی آهنگاشان. احمد ظاهر عادت خاص داشت در انتخاب شیر. در انتخاب شیر وقتی که شیر انتخاب میکرد میدید که کدام بیت از او شیر خوشش میآید. امور گلچین میکرد، میکشید از قاد، بازو را میآورد در انتره گت میکرد. حتی اگر دروغگو نشم در شیر هم تصرف میکرد. مثلا یک آهنگش است که از پیش من برو که دل آزارم، ناپایدار و سست و گناهکارم. این شعر از فروغ فرخزاد است. در او یک بیتش است که میگه من مایلم مایل روید، من بسملم بسمل خوید. این را برای من گفت که منم این مایل و بسمل بسیار کلمهش بدیم میگه، در دانم نمیشه چسبه که را تلفظ کنم، امیره نمیشه تو یک چیز جور کنی. من گفتم بچه در شعر فروغ فرخزاد تصرف کردن بسیار گناست، من را ازار نتی بان توهین میشه به فروغ فرخزاد. نیگفت از برای خدا هیچ خیبه نمیخوانم، امی کمپوزه نمیخوانم. خب ما در یک دو سه کجی بود در موتر شده بده دو بده. من گفتم خیلی تو بسازیمش که من ناکامم ناکام عشقت، من بدنامم بدنام عشق. الله برزدیم بچه امیره گد کرد در مشهر خود. اینی رقم کارا هم میکرد و با هیچ شاعر رابطه مستقیم نداشت، نه؟ فقط با شعر شاعر کار داشت. این تو نبود که مولانا را به حساب مولانا بودنش بشناسه، حافظ را به حساب حافظ بودنش بشناسه، استاد خلیل الله خلیلی را به حساب خلیلی بودنش بشناسه یا دیگه شاعر. او از من هیچ مدان هم شعر گرفته، از مولانای بزرگ هم شعر گرفته. و شعرهایی که آیا خودشان شعر می سرودن کدام شعرها بودن؟ زمانی که با هم بودیم در یکی از محافل گفت شرط بندی میکنیم که من شعر گفته بیتانم و مرا گفت صفی آهنگ بسازه. اونجا شرط بندی کردیم، یک هفته مولد داد، یک هفته بعد آمدیم مرا گفت که بگو آهنگتا بخون. من گفتم که ولا بچه من نتانستم. بسیار مشکل بود که من پیشوی آمد ظاهر آواز بکشم و دیگه مشکل بود برای من. گرفت شعر خود خان، دفعه ما شعر خود ساختیم. شعرش بود، اولین شعرش است که اشکهای من همچو قطره های باران است پیش یارم. همون شعر اولش است، اولین شعرش بود. من که دیدم که شعر گفت چک کردن برش دوستا، من را زور داد. من گفتم وای ما هم کمپوز کردیم، ما هم مفت خانش شدید، ما هم برش بی کمپوز ناله کنه ای دل شوریده من، که زمان یار رمی دستم شب، او که اندر دل من جایش بود، زلب بام پری دستم شب. این شعر و آهنگ برش مجور کردم. شعر قبلا ساخته بودم وقتا، لیکن آهنگ هم بود. یک دفعه وقتی که رو شنید بی محابا ارمونیه رو گرفت، الله گفت از برای خدا شاکار کردی، این خوانده رو کس ساخته نمیتونه، با خدا گفت کس ساخته نمیتونه. شش ارمونیه رو دیگه ماها که میششتیم از امون تاریخ، اولین خواندن شمی بود، ناله کنه ای دل شوریده من، که در خانه نینوا صاحب رفتم، استاد هاشم مرحوم طبله میزد. وقتی که در جمله خواندنای خود که در کست در کستا هست شامل است که استاد هاشم طبله زده، امی خواندن مرا کرد در جمله خواندنای خود. یک دفعه استاد هاشم که بسیار استاد بزرگ بود در موسیقی، برش گفت که آمد ظاهر جان یک سوال ازت کنم، امی آهنگ خودت نساختی، این دست کس دیگه است. یک دفعه قاقا قاقا خنده کرد، گفت هیلی ای ساخته. گفت راست میگی؟ گفت استاداشم به من گفت ولا برات پشت دست،
ای تو آهنگ ساختن بسیار نمیشه می آهنگ تا برای ما بیتی گفت. ما خنده کردم گفتم نه پشت از گپا ما نمیگشت گفتم نه استاد چی میگی تیر خداوند. مقصد من این بود که اونمو شعر خود احمد ظاهر گفته.